من میگم نمک آبرود خودمون، نه این گاندولا یا سی تو اسکای گاندولای ونکوور کانادا. نظر شما چیه؟ بنویس و نظرتو با بقیه به اشتراک بگذار. بذار همه اونایی که فن جاده چالوس و نمک آبرود خودمونن نظر تو رو هم بدونن و سی تو اسکای گاندولای کانادا رو، ونکوور کانادا رو هم ببینن و اونا هم نظرشون رو بگن. من بازم نظرم روی نمک آبرود خودمونه. عشق است جاده چالوس، نمک آبرود خودمون، ایران عزیز سرسبز و خوشگل خودمون.